سلام، آرش هستم. باز هم اومدیم با 40 تا از خفن ترین فکت های کلش آف کلنز. قبل از اینکه بریم سراغ فکت های امروز، ویدیو رو لایک کنید، چنلمون رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش هم بزنید تا به محض آپلود ویدیوی جدید از اون مطلع بشید. بریم سراغ ویدیوی امروز. Let's go. دیوارها قبلا به زمان ساخت نیاز داشتن، اما نیازی به سازنده نداشتن. این بعدا تغییر کرد به طوری که الان زمان ساخت ندارن، اما هنگام ساخته شدن به سازنده نیاز دارن. اولین نبرد مقابل با حمله به استاد جیمی از کلن دی اوردر شروع شد، که این فقط یک دشمن ساختگیه و نه یک بازیکن آنلاین و واقعی. نام کلن اشاره به کلنی داره که به عنوان اولین کلن شناخته شده در بازی وجود داشته. زمانی که برد جهنمی به بازی اضافه شد، تنها حالت تک هدف داشت که بعداً حالت چند منظوره هم اضافه شد. کل زمان ارتقای کوین برای رسیدن از لول 1 به لول 75 396 روز طول میکشه. 396 روز بدون محاسبه زمان لازم برای دریافت دارک اکسیره. واردن در زمان ورود به بازی بسیار متفاوت به نظر میرسید، بعداً به طور کامل بازسازی شد و تغییر کرد. سازنده 5 تغییر رو برای کلبه سازنده در نظر گرفت تا به مپ بیلدر بیس اضافه بشه، که در نهایت تصمیم گرفت که کلبه رو روی تاون هال قرار بده. ابتدا 2 پست نگهبانی برای بیلدر بیس برنامه ریزی شده بود که بعدن یکی از اونها به طور کامل حذف شد. باورتون نمیشه اگه بگم که گلوله هایی که خمپاره شلیک میکنه فقط از یکی از سوراخ های اون بیرون میاد، برخلاف 4 سوراخی که روی اون وجود داره. این سوال مطرح میشه که چرا اون فقط از یکی از اونها استفاده میکنه. راستش من خودم هم نمیدونم. و باید بگم که شما برای تخریب یک کلبه سازنده باید از 137257 اسپل زلزله ی لول 1 استفاده کنید تا بتونید اون رو تخریب کنید. با اینکه اگه از اسپل زلزله در لول های بالاتر هم استفاده کنیم، این رقم کاهش پیدا میکنه، ولی باز همین مقدار دیوانه کننده است. در صورتی که با 4 اسپل زلزله مکس میتونید کلی دیوار رو در هر لول نابود کنید. قبل از آپدیت دسامبر 2014 یک کلر در قلعه قبیله شما وجود داشته که ساختمان های آسیب دیده رو درمان میکرده، که در آپدیت های بعدی این قابلیت حذف شد. الان فقط هیلر میتونه به نیروها و قهرمانهای زمینی جون بده. هنگامی که بمب هوایی شما غیر فعال میشه، به نظر میرسه که 3 تا بادکنک خالی شده داره، در صورتی که وقتی حرکت میکنه تنها 2 بادکنک داره. از مارس 2014 تا دسامبر 2016 هوک ها به شهرت رسیدن و بمب‌های غول‌پیکر اثر 1.5 برابری روی هوک ها داشتن. جالبه که بدونید این بازی قبلا در چند کشور از جمله ایران و ویتنام به دلیل نقض قوانین محلی ممنوع بود و جزء بازی‌های خشن و قمار محسوب می‌شده، که الان دیگه آزاده. کلش آف کلنز به طور خاص برای تبلت‌ها ساخته شده بود و سپس در گوشی‌های موبایل هم به صورت کوچک شده ارائه شد. درخت کریسمس 2012 اولین مانع ویژه‌ای بود که به بازی اضافه شد. قبلا هنگامی که ارتقا رو لغو می‌کردید، تمام پولی که خرج کرده بودید نابود می‌شد، ولی الان 50% پولتون رو به عنوان بازپرداخت به شما برمیگردونه. قبل از ماه می 2017 مجبور بودید روی هر کدوم از معادن به صورت تکی ضربه بزنید تا منابع رو جمع‌آوری کنید. اکنون فقط با یک ضربه روی یکی از اونها تمامی منابع جمع‌آوری میشن، و همین موضوع باعث شد تا صدای جمع‌کننده‌ها هم تغییر کنه. آزمایشگاه در واقع شامل 4 راه ورودیه که شما فقط 2 تا از اونها رو میبینید. اگه کمی دقت کنید 2 در دیگه هم پشت اون میتونید مشاهده کنید. کل زمانی که نیاز داره برای مکس کردن همه نیروهاتون 4 سال و 73 روز و 18 ساعته، و این به این معنیه که آزمایشگاه سخت ترین ساختمان برای مکس کردن در کل بازیه، و شاید به همین دلیله که همه برای ارتقای نیروهاشون عجله میکنن. وقتی بازیکنی به تاون هال 10 میرسه، مجموعه ای از بشکه ها رو ارتقا میده و علامتی به جای بشکه ها ظاهر میشه که نشون میده قفل نیروهای فوق العاده رو میتونید باز کنید. گداز انداز تنها ساختمون بازیه که کمترین تفاوت ظاهری رو در لول های مختلف خودش داره. در سال 2014 یا 2015 دیده شده که دیوارهای سطح 14 بیشترین میزان ضربه رو در کل بازی دارن، که یعنی با 11500 امتیاز ضربه تخریب میشدن. تله گردباد ها تنها تله ای است که از کارت کلش رویال نشأت گرفته. جالبه که بدونید اژدها وقتی میمیره به اسکلتی به شکل انسان در میاد. کلاه بربرهای سطح 6 بسیار شبیه کلاه آهنی کتیبه های بزرگه. عجیبه که 2 ربات گوبلین هنگام آموزش های اولیه تولید میشن و معادن طلای شما رو نادیده میگیرن و مستقیما به توپ شما حمله میکنن، با وجود اینکه هدف اون از بازی جمع‌آوری منابعه. گفته میشه که بربرها در بیلدر بیس به دلیل از دست دادن شمشیرهاشون عصبانی شدن، که دلیل استفاده از تبر نیز به جای شمشیره. اسکلت های تولید شده از تلسم اسکلت در واقع از محافظان کلش رویال هستند،
کلش آف کلنز در سال 2015 به بیشترین بازدید خودش رسیده. اگه توجه کرده باشید بمب‌ها در واقع همیشه روشن هستند و می‌سوزند، ولی نمی‌دونم که چرا منفجر نمی‌شن. جالب‌تر از همه زمانی که بیبی دراگ می‌میره به دارک اکسیر تبدیل میشه، در صورتی که از دارک اکسیر ساخته نشده. زمان آموزش گولن در ابتدا 45 دقیقه بود که بعداً به 15 دقیقه کاهش یافت، سپس به 10 دقیقه و در حال حاضر به 5 دقیقه زمان نیاز داره. در سال 2013 ظرفیت کمپ ها به صورت مشترک محاسبه می شد. به عنوان مثال اگر یک بازیکن 4 تا کمپ لول 6 داشت، می تونست 10 تا اژدها بسازه و اژدهاها به صورت نامساوی در کمپ ها تقسیم می شدن، که الان به صورت جداگانه محاسبه میشه و دیگه چنین مشکلی پیش نمیاد. در ابتدا هوک هیچ هدف مشخصی نداشت، یعنی به هر چیزی که سر راهش قرار می گرفت حمله می کرد، ولی بعدن روی ساختمان‌های دفاعی تنظیم شد. خیلی خوب، فکت‌های امروز هم به پایان رسید. ببخشید من امروز یکم صدام گرفته بود، ولی باز هم تصمیم گرفتم که ویدیو رو براتون آپلود کنم. اگه خوشتون اومد حتما ویدیو رو لایک کنید. مرسی که تا اینجا همراهی کردین و تا یک ویدیو دیگه، خدا نگهدار.